سلام، به چنل یوتیوب من شمس رازون خوش اومدید. حالت خوبه؟ چه خبر؟ چیکار قرار بکنیم تو ویدیو؟ من قراره واسه پروفایل چنل یوتیوبم برم یه سری عکس جدید بگیرم، به خاطر اینکه خیلی تغییر کردم، موهام نارنجی شده، بالاخره یه سال گذشته، آدم ظاهرش تغییر میکنه، دلش نمیخواد پروفایل قدیمی رو تو یوتیوب چنلش داشته باشه و تو چنل یوتیوبش داشته باشه. و خب روز دوشنبه بود، 4 آذر، صبح بیدار شدم. صابونم خوردم، وسایلمو جمع کردم که برم استخر. البته اینم بگم من استخر رو واسه آب درمانی میرم، فکر نکنید که یه شناگر حرفه‌ایم، نه من اصلا شنا بلد نیست. خلاصه که استخرم تموم شد، رفتم خونه، نهار خوردم، انار بیج داشتیم، خیلی دوستش دارم. بعد از نهارم واسه خودم یه آیس لته درست کردم، دوستش داشتم، هر روز دوستش دارم. سلام. خب میدونم الان شبیه روح میمونم چون که آرایش نکردم، ولی خب موهامو دوست دارم. ساعت 2:30 میخوام حاضر شم. من برم آرایش کنم دیگه، به گوشیم احتیاج ندارم. امتحان میکنیم 1 2 3 شمیم جاویدراد منتظر امیر. بالاخره بازی یه شروع کنه، مثلا پول نداره پروژکتور بزنه این وسط اینجوری دور بده به ما. ببین الان که گذشت، دفعه بعدی داره میگیری حداقل ماشین تو بشور. یه دونه از اینا خونه علی داییه حاجی، نمیدونم کدوم. بفرمایید 3 تا 0 یه دونه 1. 3 تا 0 یه دونه 1. یه نفر یه همچین هم داشت ولی 4 تا 0 داشت. خیلی مخلصی. مرسی. یه نفر یه منظورش چی بود؟ یه نفر یه 4 تا 0 داشت. گوشید موند. پشما. تقصیر کی است سرعت گیره اونجوری میره؟ خب تو باید حواست باشه به گوشی که گذاشتی اونجا، ممکنه هر لحظه بیفته دیگه. خیلی خنده دار. یه ساری مانو تو بابا بسته دیگه. زدی ها؟ ویدیوش هست. سلام، ما رسیدیم انزلی، یعنی کاسپین، همونطور که دیدین. نورین ور بهتره. امیر یه لحظه رفت دستشویی تا بیاد من اومدم صحبت کنم. هدفم این بود که وقتی هوای کم تاریک نیست بیام جلوی دریا عکس بگیرم، ولی خب تاریک شد و فکر نکنم بتونم عکس خوبی در بیارم، ولی خب تلاشمو میکنم. یک پسر و یک خانوم با گلهای رز فراوان در اینجا دارن قدم برمیدارن و به هر دختر پسری که میرسن میگن نمیخوای برای دوست دخترت گل بگیری؟
نمیدونن با این حرفا نمیتونن ما رو قانع کنن که ما ازشون گل بخریم. خوشگلم خواستم بکنم شد. من چی؟ تو هم خودش بدی نیستی. تو هم بچه بودی اینجوری صدف جمع میکردی برای خونه؟ صدف خیلی کم. مالا 1 کیلو صدف جمع کردی دختری. پایین آها. سلام علیکم. ببریم. احساس میکنم قیافم بده. تو حالا قیافه داری؟ دارم ولی احساس میکنم بده. نه بد نیست. شاید خیلی توه یعنی خیلی نزدیکه بهت. سلام. دیدی؟ اینجوری خیلی بهتره. خب بدم بگو برو عقب‌تر. نگو چرا اینقدر توه. برو عقب‌تر. آفرین. سلام. چیه؟ بوی بدی اومد. مثلا بوی احساس نمی‌کنم. واقعا؟ به خدا. یه بوی خیلی بدی اومد. مثل کجا بشینیم؟ وای نچسب به من. همینجا بشینیم؟ برم اونجا که اون بار بچه آمدیم بشین. آره. که دوربینم هم بذارم اینجا. کجا؟ از همون ویدیو بگیر. بچه‌ها من دوربین دادم دست امیر، خیلی داره حال میکنه که ازم هی عکس بگیره. منم دارم حال میکنم با این موضوع. نتیجه رو نشون بده. او کفشم در اومده پام حاجی. خدا خوب شد دیگه. آره خیلی بامزه شد. مرسی. ببینید من و امیر چه ایده‌ای پیدا کردیم واسه عکس گرفتن. من اینجا وای میسم، امیر ازم عکس میگیره اینجوری. آخه ولی کاش میگرفتم اون نمازه نمیافتاد تو عکست. عیبی نداره، بینش خوب پیدا میشه. چه خوشگله. برو. الان میره. امیر کلی ازم داره عکس میگیره. خیلی هم خوب شدن. 2 تا دیگه خونه شارژ داره. خب اینجا نگاه کنین، اینجا دارم عکس میگیرم. شاید الان قیافم خوب نباشه ولی عکس‌ها خیلی داره خوب. بیا با دوربین همینجوری، یعنی با گوشی همینجوری ازم بگیر. وایسا. درسته شاید خودم زشت بشم ولی عکسای خوشگلی از دوست دخترم گرفتم. تو زشت نیستی امیر. نه این قیافه من موها میبریه خولی بود. نه اصلا زشت نیستی، خیلی هم باحالی. الان میتونن بقیه بخوان بهت شماره بدن. به خدا بقیه بخوان من باید بگیرم. من آفرین. من کلی عکس دارم. امیر از این پنگوئنا عکس گرفت. امیر دست از عکس بردار. عکس گرفتن بر نمیداره.
دیگه ازش نمیدم هیچ وقت. نه بگیر یادمون نمیاد ماشین کجا گذاشتیم بچه‌ها. و بعدش هم رفتیم رشت، رفتیم پیش بچه‌ها، رسیدیم رشت. سلام. سلام. یه سری به اونا زدیم به خونه بازی که خونه دوم نه خونه اول ما. گشنمون بود، از شاورما با پیک سفارش دادیم. اون ساندویچ رو سفارش دادیم 1 ساعت و 20 دقیقه طول کشید اونا به دست ما برسه. تا موقع من و امیر جفتمون خیلی گشنه شده بودیم. سلام. غذامون اومد البته با برگشتنی میرم یاموشو دیگه وایسا میشه من سفارش بدم. همزه هم اومد 2 تا سفارش بده، بعد غذای اونا بیاد، غذای ما با 20 دقیقه تاخیر بعد غذای اونا بیاد. من الان برگشتنی میام تو رودباری. رخ کارو بگیر ببینم. رخ کارت هم بد باشه. اینم میذاشتی توی چیزی کوچیک‌تر. پا شدیم اومدیم شاورما که امیر حضوری بهشون بگه چرا سفارش ما اینقدر دیر اومد و علاوه بر اون تازه خیلی هم وا رفته بود ساندویچ، یعنی همش میریخت. خلاصه که تموم، ویدیوم تموم شد. امیدوارم که مراقب خودتون باشید. مرسی که ویدیوی منو دیدید. حتما اگر انتقادی دارید بهم بگید توی کامنت ها. منتظر ویدیوی بعدیم حتما باشین. اگه ویدیو نذاشتم فوشم بکشین ولی غلط بکنم نذارم. یه دور موها هم ببینید. موهامو دیدید؟ موهامو دوست دارید؟ چون که خیلی واسهشون زحمت میکشم، معلومه، مشخصه که دوستشون دارم. مراقب خودتون باشین. دوستتون دارم. بای. خدا نگهدار. بدرود. 1 2 3